ही मेरा अपना रे, तुझको ये पता रे, नहीं तोड़ते दिल जोड़ के, तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे, तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे, तू क्या जाने। سه چهار روز دیگه هنوز مونده. واسه همین از الان میگم که همگی آمادگیشو داشته باشید. چقدر زود بزرگ شد، جلوی چشم خودمون. گذر زمان اصلا نفهمیدی. وقتی که اومدی تو این خونه اینقدری بودی. ماشاءالله الان ببین. دیگه بهتون پیام میدم بابا. میدونم که گفته بودین پیام ندم، ولی من دیگه به حرفتون گوش نمیدم. تا وقتی که جواب تلفنمو ندین بهتون پیام میدم. این مدیرم که راحتم نمیذاره، سر صبح که میشه اذیت کردن شروع میکنه. راستی دخترم، این بار چی میخوای برات هدیه بیارم؟ این بار؟ مادر جون، شما اولین بار ازم میپرسین. پس همینم واسه من بزرگترین هدیه است. من به چیز دیگه ای نیاز ندارم. شما این روزا خیلی شیرین نشدین مامان بزرگ؟ تو ساکت باش. مقصود شما کیکو سفارش میدین؟ ببخشید، شرمنده، من وقت اضافی ندارم، خودت انجامش بده. ای بابا نمیذاره راحت صبحونمونو بخوریم. من چه میدونم کیه، بیا بگیر خودت جوابشو بده. شما خودتون جواب بدین و بگین بذاره راحت صبحونه بخوریم. مگه اینجا آرامش هم داریم؟ تو هم که سر صبحی 100 تا کار بهم میسپاری، کیک رو سفارش بده، فلان کار رو انجام بده، فلان جا برو. تو این خونه مگه آرامش دارم؟ چتون شده مقصود؟ سر میز صبحونه بهترین اوقات و شما اون وقت بهترین اوقات بره به درک. این صبحانه هم به درک. پیامتو گرفتم، اگه فرصت پیدا کردم میام. ای بابا، این موبایل اعصابشو خورد کرد. تو نگران نباش. الان فهمیدم که تو زندگی شما چقدر ارزش دارم. بی خودی برای خودت حدس و گمان درست نکن. این حدس و گمان نیست. حالا دیگه مطمئن شدم. خیلی وقت پیش به خاطر خواسته شما باهاتون تماس نگرفتم، ولی حتی الان که بهتون احتیاج دارم و زنگ میزنم بازم شما. من فهمیدم بابا. حتی اگه مشکل داشته باشم، حتی اگه با گریه صداتون بزنم، حتی اگه بمیرم، من بازم واسه جواب ندادن یه بهانه‌ای پیدا میکنی. ای بابا اینطوری نیست دخترم. دقیقاً همینطوره. منو بازی ندی. به جای این گله و شکایتایی که الان میکنی به هم بگو چی کارم داشتی. میدونین مامان چی کار دیگه کرده؟ کافیه. بازم گله های همیشگی. چاندی بازم. این شکایت مامان نیست بابا. این شکایت من. چاندی از اینجا بریم. دیگه حرفی با شما ندارم. حالا فقط نمایش رو ببینیم. کدوم نمایش؟ اوه ببخشید، نمایش نه، فیلم. روی پوسترای بزرگ از این به بعد عکس دخترتون رو میبینین بابا. کجا؟
مهتاب مهتاب بله خانم. مهتاب واسه شب این لباس رو اتو کن. چشم خانم. به به، یه لباس زیبای دیگه. من برم؟ آره حتما. ولی یه چیزی رو بگو برو، اگه ناراحت نمیشی. اگه تو با مامان فقیرت، منظورم مامان واقعیت می بودی، الان این چیزا گیرت می اومد؟ آره درست میگی، گیرم نمی اومد. جشن گرفتن تولد که به کنار، اون این روزو نحس میدونه. منم یه همچین چیزی شنیدم. تو دختر دومی سومشی ها؟ سومی. به به، پس یادته. معلومه، با وجود تو چطوری میتونم فراموش کنم؟ سوال منو نپیچون. اگه تو اونجا می بودی چی میشد؟ خب سوال این نیستش که اگه اونجا بودم چی میشد. سوال اینه که الان کجا و چرا هستم. برو حاضر شو، منم دیگه برم کم کم حاضر شم. عقل تو از دست دادی؟ حواست سر جاش هست یا نه؟ خوب شد فهمیدی. الان از لحاظ ذهنی هم حاضر شدی. برای چی؟ واسه فیلم. سال هاست که زن خوب و پاک و ساده ای بودم. نقش جدید بازی میکنم ها؟ این مزخرفات دیگه چیه که میگی؟ زن من بره توی فیلم ها بخونه؟ زنت بودم، الان فقط مامانی چاندیم. ببین اگه اسم دختر منو به زبونت بیاری اون همچی کاری نمیکنه. اینو هیچکی نمیدونه که تو کارت تولد چانتی اسم مقصود احمد نوشته شده. واقعیت چقدر تلخه مگه نه؟ 3 سالمو هدر دادم اما دیگه نه. هنجارم هنوز سالمه. کارگردانم که دنبالمه که زیر صدای چاندی باشم. چه جالب میشه نه؟ که چهره دختر و صدای مادر. کافیه دیگه. دختر من همچی کاری نمیکنه. اینو بفهم. منو کسی نبود بفهمونه. تحت تاثیر حرفای مردم قرار گرفتم و شوقش به سرم زد. اما چاندی رو من میفهمونم. من اولا که معلومه مامان بزرگ تو این کار موفق نمیشه. اگرم موفق شد پس داداش تو از الان فاتحه بخون. چه مزخرفی میگی؟ مزخرف نمیگم، فقط اتفاقی که سر میزه صبحونه افتاد و بهتون میگم. اون هانی که اصلا مراد نکرد. واضح گفتش که قبلا ازم در مورد هدیه نمیپرسیدین، امروز یهویی. این بی حیا رو ها؟ داری مامان بزرگتو مسخره میکنی؟ نه خیر، من نه. مامان بزرگ خودشو مسخره کرده. مامان این چه کاریه؟ چه مزخرفی میگی؟ مگه چه کاریه مامان؟ ها؟ بی حیا؟ از دهن مردا این حرفا خوب نیست که در بیاد. ساکت همون کاری رو انجام بده که مامان میگه. بعدش هم همه عمرت پادشاهی کن. آره درست مثل دایی. چقدر این سیریشه. حرف از کجا به کجا میکشونه. آقا ساکت باش و همون کاری رو انجام بده که مامان میگه. باش، چشم. من بلال در حضور خداوند متعال این قول رو همینطور که الان دست سارا رو گرفتم برای همیشه دستش رو محکم میگیرم. اصلا میدونی که زن و بچه دارن تو چه شرایطی زندگی میکنن؟ اگه تو نمیخوای منو طلاق بدی خودم پرونده طلاق باز.
क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे तू क्या जाने तेरे बिन जी ना पाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन जी ना सकेंगे तू क्या जाने तेरे बिन जी ना पाएंगे तू क्या जाने तेरे बिन मर जाएंगे. والا این پسرت همیشه سرش تو کتابشه، نکرد بره یه تبریکی بهشون بگه. تبریک گفت مامان، دیگه چجوری تبریک بگه؟ بغلش کنه، جلوش برقصه، دیگه چی کار کنه؟ ای بابا ببین چجوری دهنشو باز کرده میخوره. هنوز دیر نشده. فکراتو بکن داداش، نشه که بعدن مثل دایی گوشه بشینی و فقط تماشا کنی. آره خیلی هم دلسوزه داییشه. نه احمق، من خودم تماشا نمی کنم بلکه نمایش را میندازم. به قول مامان زنزلیل شدی. در ضمن دایی امروز ناراحت به نظر نمیرسه؟ آره والا هیچ سرگرمی نداره ببینه. تو چقدر بیادب شدی؟ درباره برادرم هرچی دلت خواست داری میگی. یواش بگین داداش، اگه زندایی بشنوه فکر میکنه که داری به اون بی احترامی میکنی. مگه زندایی تیتلره؟ حالا اونم میبینیم اگه بشنوه. راشده بهش بفهمون، راه درست رو بهش نشون بده. این آدم نمیشه مامان، چون به باباش رفته. اجازم هنوز آدم نشده. آیا اینا آدم میشن؟ حالتون خوبه؟ مگه چم شده؟ یه جورایی گرفته به نظر میاین. به نظرت باید آهنگ بخونم و برقصم خوشحال باشم؟ شما عصبانی هستین؟ نه خیر، فقط از این لوس بازی خوشم نمیاد. این دلخوشی هم هست. والا لیست دلخوشی‌های عمت که خیلی طولانیه. از من بیا بپرس. باشه ولش کنین. شما به هانی هدیه دادین؟ اونهاش اونجا رو میزه، نمیتونی ببینی؟ آره دیدم. زیبا شدی. گفتم که زیبا شدی. میدونم، همه همینو میگه. امینم همینو گفت و در ضمن خودم هم حسش میکنم. خودشناسی هم خیلی خوبه، ولی مهم اینه که من میگم. چرا؟ مگه تو اصلا کی هستی؟ اینو که تو باید بگی. ولی تو اصلا چیز خاصی نداری که من یادم بمونه. اما اونجوری هم نیستم که فراموش بشه. فعلا خودشناسی هم خیلی خوبه، ولی مهم اینه که من میگم. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. والا مقصود که اصلا این حرفو نمیزنه. خب باید خودم برم حرف بزنم. بیا بفرما. اگه داداش مقصود بگه شاینه شاید مراعات کنه، ولی مراعات شما رو نمیکنه. بابا منو که نمیکشه. ممکنه مامان. تو دیگه ساکت باش. خودت هیچ کاری نمی کنی، منم رو داری میترسونی. من فقط داشتم بهتون میگفتم. من نصیحت لازم ندارم، فهمیدی؟ خودم میرم حرف بزنم.
عجبا، خیلی با جسارت رفتین. حالا میبینیم. این حرفونم از دهن شما. حرف خونه تو خونه بمونه بهتره. این حرف از خونه بیرونم نباید بره. یعنی چی؟ یعنی اینکه شما چطور فکرشم کردین که من دختر عزیزم و عروس راشده میکنم؟ مگه امین چه بدی کرده؟ کی گفته امین بده؟ یعنی راشده بده؟ من اینو هم نگفتم. ببین شاهینا، دختر هر چقدرم که محبت کنی آخر سر میره خونه غریبه. معلومم نیست چه خانواده ای. اگه امین دامادت بشه دخترت همیشه جلوی چشمته. خواهرزاده مقصودم که هست. مقصود خودش خوب و مهربونه، اونم مثل مقصود میمونه. بالاخره تو زندگیتون یه حرف درست زدین. باید با فامیل خودمون وصلت کنیم. خب خواهرزاده مقصود همونطورم برادرزاده من. آره. چی؟ آره. اوه. کی؟ هارون؟ بله، هارون. والا قیافه خاله ممتاز دیدنی بود، ولی من اینو نفهمیدم که چطور تو ذهنشون همچین چیزی اومده و این جسارتشون رو از کجا پیدا کردن آخه؟ منم خیلی تعجب کردم که اینقدر با مهربونی با هم حرف زد. واقعا؟ چرا به من نگفتی؟ خواهرزاده مقصود، عجبا. با برادرزادم وصلت نکنی؟ خب جواب بده. درست میگم مگه نه؟ نمیدونم مامان شاینا. برادرزادم شاهزاده و دخترم خانم شهزاده. کی به شما گفت؟ چی؟ که اون شاهزاده است؟ نه اون منظورم اینه که بابا کسی نگفت. من خودم بهش فکر کردم. تو چشمای اون من برق عشقو دیدم هانی. نه خیر. و الانم اون ستاره هایی که تو چشمات چشمک میزنن و خیلی واضح میبینم. یه جوری برای هانی عروسی بگیرم که همه دنیا تعجب کنن. حالا تو حاضر شو، خونه یه زنددش میری. چرا منو صدا زدی؟ چند بار بهتون گفتم جلوی همچین آدمایی منو صدا نکنی. حتی وقتی این آدما اومدن بهم بگین که اصلا از اتاقم نیام بیرون. خیلی نادونه، هنوز عقلش نمیرسه. آره این که هست. سنش هم میدونین هنوز سنی نداره، تازه کالش ثبت نام کرده. البته خوبیش اینه که یه چهره جدیده. بله. دختر یه آدم نامداره، مشکلی که به وجود نمیاد. فقط اسمش روشه، حتی اینجا یه سرم نمیزنه. به خاطر اون از همه اسم و رسمم گذشتم، ولی چی به دست آوردم؟ هیچی. همه چیش زیر نظر اون زن پولدارشه. جدا که شدین نه؟ بله آقا خیالتون راحت باشه. خب رسمی که سندی ندارم، ولی با همم ارتباطی نداریم. تو جوونی که ادعای عاشقی خیلی راحته، ولی مهم اینه که بهش پایبند باشی. ببین این فیلمی که دارم میسازم خیلی بزرگه، نمیتونم درد سری و تحمل کنم. شما اصلا نگران نباشین، من دخترم رو توجیه میکنم و مراقب همه چی هم هستم. شما نگران نباشین، بفرمایین میل کنین. شما هم بفرمایین. به به همه جان، چه سورپرایز قشنگی. دلم برای تنگ شده بود. دل خیلی خوبی داری. زنده شهنازو ندیدم، در باز بود. رسول هم که نیست. آره از همسایه‌مون کسی فوت شده، مامان اونجا رفته.
و رسوله رو هم میبینم. شما چایی میخورین یه چیز دیگه؟ چیزی نمیخورم، چای خوردم. من یه سر به اتاقم بزنم و همونجا منتظر زن داداشم میمونم. اگه به چیزی نیاز داشتین به هم خبر بدین. اینجا خونه یه بابامه هارون. اگه به چیزی نیاز داشتم کسی جرأت داره به هم نبگه؟ نه خیر خانم، کی جرأت داره؟ هارون مگه نمیخواستی جایی بری؟ تو که تشییع جنازه‌ام نرفتی. الانم که ظهر شد و هنوز خونه ای. این خاطر عمه موندم مامان. تنها بودم. عمت چرا تنها بمونه؟ اینجا خونه خودشه. از بچگی تا جوونیشو اینجا گذرونده. خونه پدر و تنهایی؟ درست میگه. تو باید به کارت میرسیدی. اشکال نداره عمه. مگه شما هر روز میای؟ و تو هانی همیشه کنار مامان شایناتی. درس هم میخونی؟ زندای شهناز، من فارغ التحصیل شدم ولی بعدش دیگه مامان شاینه نذاشت درسامو ادامه بدم. شاینه پس عروسش کن. منم همچین تصمیمی دارم. آره منم واسه هارون دنبال دختر میگردم. همین یه پسر رو دارم ولی دختر خوب پیدا نمی‌کنم. هنوز انقدر پیش نرفتیم که برگشتش سخت باشه. تو فقط راجع به خودت حرف بزن. من آدمی نیستم که عقب بکشه. ولی این زیاده رویه. تو مامانتو مجبور میکنی. از ته دلش که راضی نمیشه. اونم به خاطر عشق. به خاطر عشق باید با عشق تلاش کرد هانی. مامانم از خوشی من خوش میشه. ولی اون هیچ وقت منو از ته دل قبول نمیکنه. تو دلت حرفای بیخودی رو راه نده هانی. ولی عشق به این حرفا اهمیت میده. این یعنی عاشقم هستی؟ نمیدونم. ولی من میدونم. من اینو قبول نمیکنم. هانی عشق رو دوباره نمیتونی برگردونی. لطفاً هارون. من تمام عمرم رو با نفرت و با بی محلی گذروندم. فقط واسه این که امیدوار رسیدن روزای خوب بودم. من هیچ وقت نمیتونم تنفر زندای شهناز رو تحمل بکنم. مگه اون کجا ردت کرده؟ ولی من رد میکنم. وقتی عروس میشم که خونه‌ای که میرم اعضاش منو دوست داشته باشن. तेरे बिन ऐसे उजड़े ना कोई रब्बा ऐसे बिछड़े तो ये जान भी उछड़े फिर सांस ही उखड़े कहूँ किसका ये दुखड़े. بگو ببینم خوشگله. دونی وقتی آدم عاشق یکی میشه دیگه نمیپرسه که چقدر خوشگل. شاید اون از همه خوشگل‌تر باشه. این عشق عزیز دلم آب نیست که هر وقت تشنت شد بگی یه لیوان آب بده. برای آب باید هزینه‌ش رو داد، به همون قیمتی که تشنه‌های کربلا پرداخت کردن. عزیز دلم، من مامانتم. مگه میتونم بعد تو بخوام؟ اون دخترایی که بابا و داداش دارن اونا هم تو این زمونه رو پای خودشون وایسادن. ما که همچین تکیه‌گاهی نداریم. بابا هست دیگه. من الان فقط دارم از تو حرف میزنم. نگران آینده و نگران خودتم. مامان من این کارو دوست ندارم. هان؟
چرا دوست نداری؟ الان که از خانواده‌های خوبم بازیگر میشن. میدونی که من استودیو میرم و میبینم که چطور منتظرن که فقط شانس بازی تو یه صحنه رو پیدا کنن. یعنی چه خانواده خوب؟ منم از خانواده بدی نیستم مامان. کی الان اینو گفت؟ من فقط داشتم مثال میزدم. آی وای، خدا به چهره مثل پری داده. مگه تو چی کم داری؟ مامان من میخوام درس بخونم. آره درسم که خیلی مهمه. لازم نیست درساتو ول کنی. تو که میدونی بازیگری هالیوود و بالیوودم تحصیلات بالایی دارن. مامان شما چی میخوای؟ فقط یه بار با من استودیو بیا. هم فیلمو میبینیم هم صحنه ها رو میبینی. با بازیگرای بزرگی هم آشنا میشیم. تو میدونی که من ایشان، همایون سعید و فؤاد خانو همه رو میشناسم. اونام که از صدای منم تعریف میکنن. شاینا تو کل عمرش انقدر رفت آمد نکرده بود که تو این 2-3 ماه داره رفت آمد میکنه. اونم با دخترش. باشه این هیچی. اصلا اون بیرون تو باغچه چه مسئله‌ای داشتی با هانی که حتی حواست به کارت نیست؟ اون مهمونمون بود مامان. خب تو پذیرایی میشستین حرف میزدین، حتما باید میرفتین تو باغچه حرف میزدین؟ مامان قبلا که از این حرفا نمیزدین. در ضمن این اطلاعات کی بهتون میده؟ این به تو ربطی نداره. من نصف عمرم رو تو بیوگی گذروندم. پشت سرم من باید چشم داشته باشم. من که این عصبانیتتون رو نمیفهمم. تو اینم نمیفهمی که من چقدر از اون دختر بدم میاد. ولی چرا مامان؟ اون که خیلی خوبه. هارون معذرت میخوام. به یه شرط این معذرتتو قبول میکنم که دیگه این اشتباهو تکرار نکنی. فهمیدی؟ نه خیر. من بهش گفتم که ازش خوشم میاد. اون دختر خوبیه مامان. دیدی؟ از همین میترسیدم. همه ی عمر اون شاینا پرچم عشق بالا سرش بود و کوچه به کوچه میگشت. حالا اون پرچم رو به دخترش داده؟ یه چیزی رو تو گوشت فرو کن. تا وقتی من زنده ام ممکن نیست. ما را در شبکه‌های اجتماعی دنبال کنید. کات من وقفه گرفتم که باهاتون حرف بزنم زمورا. بله میدونم. این دخترت با حرف تو به اینجا اومده، اما انگار اصلا حواسش یه جای دیگه است. نه میدونم که الان بچه هست و درست و غلط و خیلی نمیدونه، اما شما نگران نباشین. من همه چی درست میکنم، کاملا درست میکنم. به هر حال گوش کن ببین چی میگم. فقط به خاطر تو یه پیشنهاد دیگه دارم. یه پیشنهاد دیگه؟ و احتمال داره همه آهنگاشو تو بخونی. نه اول به من این قولو بدین که همه آهنگای فیلماتونو من باید بخونم. باشه قبوله. مامان من چی میشنوم؟ خود زندادا شاینا هارونو پیشنهاد داده؟ آره میخواستی خدمتکار رو بگه. اون خودش فرمان میده و حرف خودشه. هارون؟ اون که پسر خوبیه مگه نه؟ کجا خوبه؟ دختره احمق. اون در مقابل داداشت خوبه؟ من که از داداش حرف نمیزنم، فقط میگم که هارون خیلی خیلی جذابه. آره اون جذابه و داداشت زشته.
وای مامان چتون شده؟ به حرفاش گیر میدین؟ بچه است، بفهمین دیگه. والا یه چیزیو بهتون بگم، این زن داداش شاینا الکی رویا بافی میکنه. زن داداش شهناز هیچ وقت به این وصلت راضی نمیشه. حالا ببینین. تو از کی تا حالا وکیل خدا شدی که از دل مردم خبر داری؟ مامان من وکیل خدا نشدم. شما فراموش کردین که وقتی بحث سرپرستی شد زن داداش شهناز چقدر مخالف بود؟ حالا که اون ساکت شده و معلومه که به خاطر مهربونیش نسبت به زن داداش شاینا یه ذره به هانی اهمیت میده، اما وصلت قبول نمیکنه. آره درست میگی. بالاخره بعد از چند سال یه حرف حسابی زدی. دیدی من گفتم. پس یه کاری میکنیم، برای شاینا از مولوی میریم دعا میگیریم که دلش نسبت به امین نرم بشه. آره اینم فکر خوبیه. تو کاری نداری انجام بدی؟ هر وقت میبینم ور دل ما نشستی. پاشو برو. دخترم زمرد، من اصلا این مسئله ازدواج رو که نفهمیدم. این همون شد که قبل از پروازش پراشو قیچی کردی. مامان اگه پرنده زیاد بشه دیگه هیچ وقت گیر نمیفته. ببین دختر، من این موها رو تو آسیاب سفید نکردم، تو میفهمی؟ این دختر تو که هست، شاید تو هیچ وقت با دقت نگاهش نکردی. با این برارویی که داره مردم پاشنه در تو میشکنن. در عجبم تو چرا برای همون اولی در رو باز کردی؟ من این چیزا رو خیلی خوب میفهمم، ولی خب چی کار کنم؟ تو اخلاق اون دختر رو ندیدی؟ همین یه دونه راه حل به ذهنم رسید. مگه من کجا دست خالی میمونم؟ همه چی رو قطعی کردم، ماشین، خونه، همه چی رو به اسمم میزنم. درسته که با حرفای مقصود بازی خوردم، ولی واسه چاندی قطعیش میکنم. باشه درسته، ولی این شرطو بذار که ازدواج باید مخفی بمونه. اینم حرفی که میزنی، معلومه که باید مخفی بمونه. والا تو که جوونی خودتو حیف کردی زمرد. آره ولی چاندی رو نمیذارم. در ضمن مامان، منم هنوز پیر نشدم. من که اینو به بهونه فرستادم. قبل از تعویض گرفتن اول اینو باید بفهمیم که وصلت امین با هانی اصلا مناسب هست یا نه. اینو باید بفهمیم. یعنی چی؟ یعنی این که اون دختر خاله اعجاز که هست، فیروزه. آره میدونم. اون پدر شوهرش داره 100 سالش میشه. مامان جان خیلی روحانی خوبیه. همین که صورتتو ببینه حال دلتو میفهمه. میدونی تو فامیل اعجاز هیچ آدمی بدون مشورت با اون کاری انجام نمیده. حالا ما باید ازش چه مشورتی بگیریم؟ یعنی چه که چه مشورتی بگیریم؟ باید ازش بپرسیم که این دوتا مناسب هم هستن یا نه. اگه اون گفت آره خب خوبه، پس شما با زنداده شاینا حرف بزنین. حرف که چی، خودم زنداداشو میبرم پیشش. ولی اگه مامان اون گفت که مناسب هم نیستن، دیگه این بحثو بازش نکنیم، باشه؟ این یعنی چی؟ مامان من که استخارم میکنم. بهتر همینه که رضایت خداوند رو بفهمیم. کاش قبل از ازدواج مقصود و شاینا هم استخاره میکردن و رضای خدا رو میفهمیدیم. اما نه خیر، شما فقط دنبال تعویض گرفتن و دعا بودین. نه خیر، ما نمیریم اونجا. یه کاری میکنیم، فیروزه رو صدا میزنیم بیاد اینجا. اون باید بیاد. باشه، اینم خوبه. آره اینم نظر خوبیه که چاندی رو جلو بیارم. دارم تلاشم هم میکنم، ولی این خون شرافتی تو رگاشه، نمیذاره کاری انجام بده. خون شرافت؟ اونم از مقصود؟ تو هم عجب جوکی گفتی. ای بابا، مامان همه حرفمو بشنو. آره بگو، میشنوم دختر. مامان اون کارگردانه که هست با تمام وجودش عاشق چاندی شده. واقعا؟ پس عاشقی بهای خودشو داره دختر. نگران نباش، بهای هر چیزی رو میپردازه. اگرم نذاش تو فیلم و آواز بخونم، پولی رو که میخوام میتونه بده و بعدش خودم یه آلبوم میدم بیرون. پس زمرد دختر، ما مادر و دختر یهویی مشهور میشیم. منم یه آهنگ میخونم.
مامان عشقم داره میاد. مامان بابامو بفرست بره پی کارش. الو الو بابا. بابا من چاندی هستم. ببخشید اشتباه گرفتین. الو بابا من چاندی هستم. قطع نکنین، به حرفم گوش بدین. مامان میخواد من با اون کارگردان ازدواج کنم. بابا شما صدامو میشنوین مگه نه؟ شما شماره رو اشتباه گرفتید. ببخشید دخترم. کی بود تماس گرفت؟ یه دختر داره، هی به باباش زنگ میزنه ولی چون ناراحت شماره رو اشتباه میگیره. بدینش به من حرف یه میزنم. لحظه اجازه بده. چه دلیلی داره با یه غریبه حرف بزنی؟ ناراحت به نظر میرسه مقصود. این موبایل منه، خدمات امداد رسانی که نیست. اینو خاموش میکنم. این آدم رو میشناسم. یکی دو بار تماس میگیرن، گریه میکنن، حرفای احساسی میزنن و بعدشم ازت تقاضای پول و کمک میکنن. اصلا به این حواسم نبود ولی مقصود خیلی ناراحت به نظر میرسید. دروغ نمیگفت. خودتو ناراحت نکن. اینجور آدما کارشون همینه. دنیای خیلی بدی شده. من خیلی ترسوام. من نمیخوام توی زندگیم با هیچ مشکلی روبرو بشم. دلم میخواد همه زندگیم تو آرامش بگذره. ای بابا باز داری گریه میکنی؟ خب گریه هم میاد. راستش چند روز پیش که به هم جواب منفی دادی. حالا صادقانه بگو این گریه واسه منه؟ نه خیر. دروغ گفتن گناهه ها. دیگه قطع میکنم. راستی این شماره مال توه دیگه. آره. سیف کنم؟ باشه. و گاهی بهت زنگ بزنم هانی؟ نه خیر نمیخواد. این که ظلمه. اگه یه وقت کسی منو بترسونه پس من به کی زنگ بزنم؟ مگه مردا هم میترسن؟ معلومه که میترسن. هانی عشق یه طرف انقدر ترسناکه که گاهی نفس آدمو میگیره. یه جوری حس میکنی انگار داری میمیری. برای همین من خیلی میترسم. از مردن؟ نه، از اینکه عشقمو از دست بدم. تو ही मेरा अपना रे तुझको ये पता रे नहीं तोड़ते दिल जोड़ के तू क्या जाने तेरे बिन मर जाने. DDTV ارائه کننده بزرگترین سریال های درامای ترکی، کره‌ای، پاکستانی دوبله شده به فارسی می باشد. لطفاً سابسکرایب کنید و عضوی از خانواده ما شوید.